که شما را شبها راحت میخواباند. حضرت حاج آقا در نماز سپشها اذیت میکردن و مرضها که این بزرگوار را چنان آزار میداد که حتی در نماز هم گاهی اوقاتی کوچکی خلاصه لباس میداد و قص میکرد و میآمد که بتواند نماز را با حضور قلب ادا کند. حتی شما نمیدانید چه مرضی است، آنچنان بلبل میکند، آنچنان که نمیتواند نماز را درست بخواند. وقتی خلیفه مسلمین است، امام مسلمین است، اجازه دارد حتی بین نماز یک چیزی به روی خود بکشد و بیاید بقیه نماز را ادا کند. لذا این جوان را برای او آوردن. این جوان بی‌ادبی کرد، گفت من با شما موافقه نمی کنم مگر در مقدس ترین جا. خب او هم که احتیاج داشت نمیتواند